سلام ای که دلم را به نور آورده. سلام سلام ای که جهان از تجلیت زیباست. السلام علیکم هموطنان عزیز، مهمانان گرامی قدر. Salam and good evening, my friends from near and far. Our hearts tonight, one beating star. Welcome New York City, welcome dear guests with a warm embrace to this gathering, the second place. Here across oceans, our voices combine in the voice of Tajikistan, radiant and divine. حضور یکایک شما را با برنامه کنسرتی صدای تاجیکستان خیر مقدم می‌گوییم. تاجیکستانی عزیز و دلبرم، تاجیکستانی ز جان شیرین ترم، همچو مادر دوست می‌دارم تو را، از تو آید بوی شیر مادرم. It is with helpful joy that we welcome each and every one of you to this great concert, the voice of Tajikistan in the United States of America. با این روحیه ایدانه با فرح و شادی از این لحظه های دیدار برای ادامه سخن تبریکاتی با صحنه وزیر فرهنگ جمهوری تاجیکستان محترم ستاریان مطلوب خان را دعوت بنماییم. مرحمت. و اینچنین سخن با کمیسر سابق شهرداری نیویورک با کارهای بین المللی جناب ادوارد میرموشتین داده می شود. Dear friends, with honor and pride, let's join Culture Open Wide. Please welcome to this radiant stage a guest of honor, Vice State Her Excellency Matluba Khan Satoriana Monzoda, Minister of Culture of the Republic of Tajikistan, and former Commissioner of the New York City Mayor's Office for International Affairs, Mr. Edward Mellenstein. Please welcome. سلام جنابی میرمنشین، هموطنان و همزبانان عزیز، دوستان ارجمند، خواهران و برادران گرامی، نخست اجازت فرمایید برای شما پیامی صمیمی و سرشار از مهر و محبت و صداقت پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان و ملت شریف تاجیک را که از هموطن و همزبان با شما بودن افتخار دارند برسانم. بر این باورم که اگرچه شما دور از مرزهای وطن زندگی و فعالیت دارید، ولی یادی وطن همیشه در مرز دل شما سبز است، چون انسان تنها با واژه‌های مقدس وطن، زادگاه، دیار درس خویشتن‌شناسی را می‌آموزد و به درک اصل خویش می‌رسد، چون وطن نه تنها خاکی اجدادی بلکه محیطی آفرنده است که در آن به عالم هستی چشم باز می‌کنیم و از آن پیوسته نیرو می‌گیریم. برای من افتخاری بزرگ است که امروز در این همایش زیبا و صمیمی هموطنان و همزبانان که در سرزمین دوری امریکا کشوری امکانیت‌ها زندگی و فعالیت دارند شرکت می‌ورزم. دیدار شما فرزندان فرهنگ پرور تاجیک و فارسی زبانان دور از وطن که همانو به آن دلبستگی دارد دلیل روشنی آن است که ریشه‌های فرهنگی ملی ما قوی و جاودانه‌اند. حاضرین گرامی، تاجیکان و فارسی زبانان در سراسر جهان از جمله در ایالات متحده آمریکا همچون ملت شناخته شدند که فرهنگ، زبان و سنت‌های اجدادی خویش را پاس می‌دارند. امروز تعداد هموطنان مقیم آمریکا رو به افزایش است و آنها در ساحه‌های گوناگون علم، تجارت، فرهنگ
ورزش و معارف فعالانه سهم می‌گذارند. من با افتخار یادآور میشوم که با تشبث و تلاش‌های شما یک سلسله مرکزها و جمعیت‌های فرهنگی تأسیس یافتند که رابطه فرهنگی و معنوی را با وطن استوار نگاه می‌دارند. ما فرزندان یک وطنیم. نابسته از مسافت، دل هر یک تاجیک و وطن اجدادی تاجیکستان پیوند ناگسستنی دارد. وظیفه هر یک ما حفظ ارزش‌های فرهنگی مثل زبان ناب تاجیکی، ادبیات پرغناور، موسیقی ملی، سنت‌های مهمان نوازی و احترام و پدر و مادر است که ما را همچون ملت معرفی می‌کنند. در همین زمینه می‌خوام تاکید نمایم که زبان تاجیکی، فارسی، دری پایه خودشناسی و وحدت ماست. با وجود آموزش زبان‌های دیگر که البته ضرورت جهانی معاصر است، باید زبان مادری خود را با افتخار حفظ و ترغیب نماییم. زبان نه تنها وسیله گفتار بلکه پل معنوی است که گذشته، امروز و آینده ما را می‌پیوندد. فرهنگ ما گنجینه است که از عمق هزار ساله‌ها و ما آمده است. آن باید در دل و ذهن هر یک فرزند ملت جاودانه باشد و در این راه نقش شما تاجیکان و همزبانان مقیم خارج، مخصوصا در کشوری چون امریکا که امکانیت‌های فراوان تبلیغ و مبادله فرهنگی را دارد به نهایت مهم است. وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان با همه سازمان‌ها، مرکزها و شخصیت‌هایی که در خارج از کشور برای ترغیب فرهنگ ملی و زبان تاجیکی سهم می‌گذارند، احترام می‌گذارد و برای همکاری همیشه درهایش باز است. ما آماده ایم که با دستور پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان لایحه‌های مشترک فرهنگی را با دستگیری سازمان‌های بین‌المللی و اتحادیه‌های تاجیکان خارج تطبیق نماییم. همچنین آماده ایم که روابط آنلاینی و نظام هماهنگسازی دائمی با اتحادیه‌های فرهنگی را براه مانیم که این اقدام امکان می‌دهد طرح‌ها و تشبث‌های فرهنگی در همبستگی و همفکری عملی گردد. همزمان میخواهم از فرصت مناسب استفاده بوده از سفارت جمهوری تاجیکستان در ایالات متحده آمریکا، از نمایندگی دائمی تاجیکستان در سازمان ملل متحد، شخصا از جانب حکومت اسرائیل سپاس نمایم که سهم آن در ترغیب فرهنگ ملی و حفظ هویت تاجیکی خیلی ارزشمند است و با تشبث سفارت و نمایندگی چاره‌بینی‌های فرهنگی، نمایشگاه‌ها، ملاقات‌های علمی و ایجادی برگزار می‌شوند که نقش مهمی در معرفی تاجیکستان و جهانیان دارند و اطمینان دارم که همکاری ما در این سمت توسعه بیشتری پیدا خواهد. در ترجمه صحبت اجازه دهید به همه شما نمایندگان جمعیت‌های تاجیکان و فارسی زبانان در آمریکا برای مهر و محبت به وطن، برای حفظ روحیه ملی و ترغیب فرهنگ گمان در ایالات متحده آمریکا اظهار سپاس نمایم. سخنی خود را با تاکید پیشوای ملت میخواهم جنبست نمایم که گفتند تاجیکان در سراسر جهان باید همدیگر را بشناسند، با مهر وطن زندگی کنند و هر کجای باشند افتخار ملت خود باشند. سلامت و سلامت. Please welcome Ms. Eva Malmashane. Your applause, please. Good afternoon. Salam. Distinguished Minister, Ambassador, honored guests, dear friends. As the former Commissioner for New York City's Mayor's Office for International Affairs, it is a true pleasure to welcome all of you to New York City today as we celebrate the voice of Tajikistan, an echo from the heart. We are especially honored to welcome our ambassador, whose ongoing support for strengthening culture and the people-to-people ties has helped bring today's celebration to life. Your presence here underscores the depth of friendship between Tajikistan and this city. We are equally grateful for the leadership of the Minister of Culture for the Republic of Tajikistan and for the remarkable artists. Please
the remarkable artists who have traveled here as cultural ambassadors. Through their voices, they carry the poetry, the resilience, and the spirit of your great country. On behalf of our great city, we welcome you wholeheartedly. May today's performance inspire new connections, spark collaborations, and draw our communities even closer. Thank you all, and please enjoy this beautiful celebration of Tajik artistry. Thank you very much. اینک کنسرتی پرشکوهی استادان صنعت صدای تاجیکستان پیشکش شما می‌گردد. Beloved friends, the moment we have all been waiting for has arrived. Please welcome with your warm applause the magnificent performance for our masters of art, the voice of Tajikistan. پذیرا باشید.
بشری گفتی هر دو کاری نمکی یا شکری گفتی هر دو گفتی هر دو کاری نمکی یا شکری گفتی هر دو گفتی هر دو روی تو شده سرم
زود بیا اسفنم زود بیا
جان و جهانی تو منمه روح روان بدنم قد یارم بلد حرفا کاش دل بزن قد یارم بلد حرفا کاش دل بزن نگهات دل فره دل مبارد بفن قد یارم بلد حرفا کاش دل بزن
وطن تو را نازم نسلی قهرمان داری در سراسری دنیا نامی جاویدان ای وطن تو را نازم نسل قهرمان داری در سراسری دنیا نامی جاویدان داری ای وطن تو را نازم نسل قهرمان داری در سراسری دنیا نامی جاویدان داری در سراسری دنیا نامی جاویدان داری نسل قهرمانت را خاکی آستانت را کردم به دل پیوند عشق جاویدانت را میشوم چوب از مانم سردی هم به دامانم بوسه بوسه بستانم از رخی گل افشانم میشوم چوب از مانم سردی هم به دامانم بوسه بوسه بستانم از رخی گل افشانم ای وطن تو را نازم نسل قهرمان داری در سراسری دنیا نامی جاویدان داری در سراسری دنیا نامی جاویدان داری ای خوشا وطن دارم نیروی وطن دارم در نگاه زیبایش عطری آسمان دارم هموطن بیا با من در چمن بیا با من هم ترانه دلشم هم نوایی با جانم میهنم گل افشان است در تنم چو یک جان است افتخار زیبایش نیروی با انسان است ای وطن تو را نازم نسل قهرمان داری در سراسری دنیا نامی جاویدان داری ای وطن تو را نازم نسل قهرمان داری در سراسری دنیا نامی جاویدان داری
با سر انداختی شاهی ضعیف را با سر انداختی گیردی لبانت شکر انداختی گیردی لبانت شکر انداختی فرمانی مسکین نظر انداختی فرمانی مسکین نظر انداختی با تو شدم عاشقی زار سن با تو شدم عاشقی زار سن تا روز نگفتم دیلارم نیامد تا روز نگفتم دیلارم نیامد فریاد کشیدم دیلارم نیامد فریاد کشیدم دیلارم نیامد هر سو دویدم دلم را ندیدم هر سو دویدم دلم را ندیدم فریاد کشیدم دیلارم نیامد فریاد کشیدم دیلارم نیامد و گلزار رسیدم دلم را ندیدم و گلزار رسیدم گلم را ندیدم فریاد کشیدم دیلارم نیامد فریاد کشیدم دیلارم نیامد تا روز نخفتم چون شب بیسوختم تا روز نخفتم چون شب بیسوختم فریاد کشیدم دیلارم نیامد فریاد کشیدم دیلارم نیامد یار شیرین پا کند هفتاد روی کسه یار شیرین پا کند هفتاد روی کسه منجدر وقتی سحر از برگی گل نازک است منجدر وقتی سحر از برگی گل نازک است حسن دیارای تو دل دادم من به تو حسن دیارای تو دل دادم من به تو نبرد نبرد چشمانی بادام تو نبرد نبرد چشمانی بادام تو یار شیرین پا کند هفتاد روی کسه یار شیرین پا کند هفتاد روی کسه منجدر وقتی سحر از برگی گل نازک است منجدر وقتی سحر از برگی گل نازک است چشمانی سیاه و نازک گندانیه مارازی سری بریدن ترسانیه مارازی سری بریدن ترسیه یاری در کوچه‌ای و شیوانه رفیق یا دوست اومده دویست اومد با بنده سرچرخ و زدمه گیردی سری یارم ده گل مردم لمی آرم ده گل مردم لمی آرم ده مزن سرمتی به سرمت جوانی مزن سرمتی به سرمت جوانی اگر سرمه زنی جانم سکانی اگر سرمه زنی جانم سکانی اگر سرمه زنی با چشمی مستت اگر سرمه زنی با چشمی مستت میانی عاشقان تو مهربانی میانی عاشقان تو مهربانی ای هوای
خواندنی بلبل نیامد روید از باغبانی گل بپرسید روید از باغبانی گل بپرسید چرا بلبل به سیری گل نیامد چرا بلبل به سیری گل نیامد ای هوای سیری چیدن ندارد ای تو بلبل زوری نالیدن ندارد ای پروا سوری پریدن ندارد ای هوای سیری چیدن چمن نرگسی مست است این روز که صافی چمن نرگسی مست است بلبل شده گوینده و گل دایرد از دست بلبل شده گوینده و گل دایرد از دست برخواد شکر بنده این طرفه شما برخواد شکر بنده این طرفه شما خون بندی جمع از شکری لعل تو بسته
تشکر زود. خوش اومدید دوستان عزیز. همون شما رو برعکس دعوت میکنم دوستان. باز آمدم من از دل گل دختر زمانم. بربرده‌ات وفا کنه یک دم براز خانم. باز آمدم من از دل گل دختر زمانم. بربرده‌ات وفا کنه یک دم براز خانم. خاموش
بغل بکن منو کنجی بغلگیر بغل بکن منو کنجی بغلگیر هیچم در بیابمون نیمو چه سرما خوبهمو عزیز جان جگر جان دل جان عزیز جان جگر جان دل جان ای جان
دلم رو بردی بازی به بازی ای سنم دو سر بنازی محرمی رازی ای سنم ای سنم شوخی پریمش دایم بیادی رقصی تو آرد و غم شادی ای سنم شوخی پریمش دایم بیادی رقصی تو آرد و غم شادی ای سنم ای سنم سر بنازی محرمی رازی ای سنم دلم را بردی بازی به بازی ای سنم دو سر بنازی محرمی رازی ای سنم ای سنم موجی سالی در بچکاری به صبر و آرام با رقص و شادی ای سنم چو موجی سالی در بچکاری به صبر و آرام با رقص و شادی ای سنم ای سنم
دیوانه ما و تو فضولا من بمانم منو تو را من میخواهم همین زمان همین حالا من شبم و تو ستاره من ببین فتورم ها خدا دارد نزارم هست تو یه موقعی هستم سوختم و ولی نشکستم میشم کم بایستی من از اون فسیلم نام تو رو میگیرم میمیرم من از اون ستاره ها عکسی تو رو روی ما میبینم من از اون فسیلم نام تو رو میگیرم میمیرم من از اون ستاره ها عکسی تو رو روی ما میبینم عکسی تو رو روی ما میبینم میبینم سلام باشه. When I was young and I never needed anyone, and making love was just for fun. Those days are gone. Living alone, I think of all the friends I've known. When I dial the telephone, nobody's home. Oh, by myself, don't wanna be all by myself anymore. Hard to control. Sometimes I feel so insecure, and love so distant and obscure remains the cure. All by myself, don't wanna be all by myself anymore. All by myself, don't wanna leave. All by myself anymore. All by myself, don't wanna be all by myself anymore. Don't wanna live. سلام باشه. Benim
هرچی دوری از ما را دور دانستن خطاست. آب اگر صدباره گردد باز با هم آشناست. ما با شما خیلی خوش نمیکنیم بلکه میگوییم تا بازدید. The miles may lie between our lands, our souls still walk with joy hands. Even when rivers part and stray, they find each other along the way. So tonight, we do not say goodbye, we simply say until we meet again. Thank you, New York City! این بلبل زیبا و اهل هنر تقدیم می‌گردد.